گرامی داشت روز جهانی کارگر با اعتراض و قیام و تحریم نمایش انتخابات. کارگران و زحمتکشان، ارتش بیکاران و گرسنگان، در شرایطی به استقبال روز جهانی کارگر می رویم که شمار جانباختگان کرونا به 260,000 می رسد و ایران به نسبت جمعیت خود بالاترین رقم تلفات را در جهان دارد. کارگزاران رژیم ضد کارگری ولایت فقیه حتی در آمار مهندسی شده به تلفات 4 رقمی روزانه در موج سهمگین 4 روم اعتراف می کنند. کارشناسان و کادر پزشکی بیمارستان ها و دستاندرکاران گورستان ها آمار واقعی را بسا بیشتر از این می دانند. خامنه ای جنایتکار که در استراتژی کلان تلفات انسانی برای زمینگیر کردن جامعه و مقابله با قیام وارد کردن واکسن از کشورهای اصلی تولید کننده را ممنوع کرد، اکنون به جای واکسن رایگان، واکسن وارداتی را با گرانترین قیمت به وسیله دیگری برای اخاذی و چپاول مردم در بازار سیاه قرار داده و هیچ خانواده کارگر و زحمتکشی نمیتواند به آن دست یابد. بساط تولید داخلی واکسن هم جز وعده سرخرمن و تجارت مرگ و خون برای پر کردن کیسه بنیادهای غارتگر ولی فقیه خوناشام نبوده و نیست. کارگران، زحمتکشان، بیکاران، محرومان و گرسنگان نخستین قربانیان این جنایت سازمان یافته علیه بشریت در کرونای ولایت هستند. چپاول و استثمار در رژیم آخوندها اندازه نمی شناسد. تمام اقشار زحمتکش و غارت شده همچون بازنشستگان و معلمان به خاطر تورم و گرانی سرسام‌آور از سفره‌های خالی و اخراج و بیکاری به سطوح آمدند. معلم، کارگر، اتحاد، اتحاد، مقدم خیابان، به دست میاد. رژیم حداقل دستمزد کارگران را برای سال 1400 تقریباً 4 برابر کمتر از خط فقر تعیین کرده و این در حالی است که بزرگترین کارفرمایان در ایران خامنه‌ای و سپاه پاسداران هستند و ثروت کلیه نهادهای اقتصادی بیت خامنه‌ای معادل 1,000 میلیارد دلار می شود. در نیمه اول سال 99 600,000 میلیارد تومان راند به جیب فولادی ها، پتروشیمی ها و صاحبان معادن رفته و سوی دیگر حدود 9,800 واحد تولیدی تعطیل شده است. در چنین شرایطی برای بزرگداشت عید کارگران چه باید کرد؟ رهبر مقاومت گفته است مبادا دروان افسای کرونا و این همه مصیبت ها قرار از کف بدهید و آنچنان که خلیفه ارتجا می خواهد کنج عزلت بگزینید و صبر و انتظار انفعالی پیشه کنید. نه جنگ راه کار نیست. لازمه پیروزی، شورش و جنگ 100 برابر است. در هر کوی و برزن فریاد اعتراض سردهید. ایران فریاد شعله ور است. بگذارید دنیا ببیند و بشنود، ببیند و بشنود که مردم ایران کرونا و آخوند نمیخواهند. بزرگداشت عید کارگران و روز جهانی کارگر برای زحمتکشان و ستمدیدگان در ایران فقط با اعتراض و قیام در برابر دیکتاتوری دینی معنا و مفهوم پیدا میکند. نه به انتخابات قلابی، رأی ما سرنگونی. Yeah.
سلام بر خلق، سلام بر آزادی، سرنگون باد رژیم ضد بشری آخوندی، درود بر رجوی. سازمان مجاهدین خلق ایران، اول اردیبهشت 1400.